يا رسول الله وقدوتنا از ابو هریره خداوند از او راضی باد از رسول الله صلی الله علیه و سلم روایت است که فرمودند از گمان بد دوری جویید زیرا که گمان بد بدترین نوع دروغ است. بله برادران عزیزم، ما باید نسبت برادر مسلمان گمان بد نکنیم، چون این وسوسه شیطان است و نور قلب‌های ما را خاموش می‌گرداند و کینه و عداوت را نسبت برادر مسلمان زیاد می‌گرداند. پس بیایید از این گناه خودداری کنیم و قلب‌هایمان را پاک گردانیم. قد جمع الإحسان بالحكمة والصدق زدانا